یکی از خصلت‌های منافقا میگن نیرنگ بازی های یخادعون الله. اینا خیال میکنن به این نیرنگایی که در بین مسلمان ها میبیاین به صورت مسلمان میدره و نماز و روزش میگیره میشینه، کاری منافقیش میکنه، عملی منافقیش اجرا میکنه، میخواه که صف مسلمین فقط غمته و آزارته. این خیال میکنه که خدا را به این کارش گال میزنه. یخادعون الله، خیال میکنه خدا را گال میزنه. والذین آمنو، و پشت مسلمان میبیایی، و لباس مسلمان میبیایی، و چهره مسلمان میبیایی، درون مسلمان دا میدرایی، تو خیال میکنی که اهل ایمان فریب میکنی؟ الا انفسهم، خدا میگه با خودشون فریب دارن، نمیفهمن. و ما یشعرون، یک بار عقل نمیکنن، یک بار فکر نمیکنن. صفی مسلمان ها میدراین، نیرنگ میکنن، رول بازی میکنن، حرکت های به معنی میکنن، اما بین که نماز میخوانن، روزه رو میگیرن، حج میرن. عبدالله ابن ابی سردار منافقای مدینه بود. وقتی که پیغمبر وقتی مرگش ده خواهش کرد که پیغمبر گوی همون جلکش من روی کنه. عایشه مادر مونه که تهمت زد، انمی آدم بود. عایشه مادر مونه به زنا که تهمت زد، انمی آدم بود. وقتی مرگش ده فهمید که منافقه و گوره حضرت گوی همون جلکش من میداده باشه، با جناب پیغمبر جلکش دادن. جناب پیغمبر با جلکشان به عبدالله ابن ابی روی کردن. جلک حضرت گرفته میگه بو میکشیده، گریه میکرد که واقعا من امروز منافقم، من میدونم میرم، من اخلاص نداشتم به این رسول آسمانی. اما وقتی مردنش ده به سوره توبه قرآن حکایت کرد که پیغمبر نماز جنازه ای را تو نمیخوانی که منافقه. برای همین بسیار ممالک عالم اسلام از منافقا عذاب میکشن. در کجای میبینی مسلمان ها آزار مییابند؟ دانه که منافقان در وجا. منافق یهودی نیست، منافق مسیحی نیست، منافق مشرک نیست، منافق مسلمان زاده. ای دسترخوان مسلمان نان خورده، ای آته مسلمان به دنیا آمده، ای آچه مسلمان به دنیا آمده، لیکن وی منافق تربیت کردیم. این آیت های منافقون میخوانن، صحابه میلرزی. قرآن امروز برای ما یک شعر و اشعار شده. گمان میکنیم که اخوان او خوان بخوان اصلاحش کنیم، تجویدش چه خیلیه، آواز عبدالباسطی داره یا آواز فلانی داره یا آواز ماهری داره، کسی نمیگه که معنی چی داره. برای همین هر یک تمام عزیزا باید فکر کنیم و دانیم و این از یادمون نبراریم که قرآن معنیش فهمیم که قرآن کسی معنیش ندانه میلغجه، حیف میشود. ای لحم ضعیف مائل نار مشو، ای لحم ضعیف مائل نار مشو، کار کن و بر سقر گرفتار مشو. و ما ادراک ما سقر، سقر نداره، از سود و زیان تو را خبر کرد خدا. خدا میگه همه را گفته اوخی، فایده ضرر ره همه را نشان داده. در صحبت واعظان چو دیوار مشو. وقتی که امر معروف و گپ خدا و رسول میرن، بعضی آدم ها رو میبینی خوان، ولی وقتی خو میبیوی هم که خو میری که ولی صدها سال میگذره دیگه نمیخیزی. میگه بیدار شو، میگه چی گفته سیان، یک تکان بدن تا که چی گپ رفته صدای دنیا. برای اهل شقاوت، برای اهل شقاوت دوزخ از نار سوزانی، وصف جهنم در قرآن میرفت. حضرت عمر میگه از گریه را گرده هاش آب میشد. برای اهل شقاوت دوزخ از نار سوزانی، زبان عاجز الطافش زنبور است چندین لک. حضرت مولانا میگه برای آدمای بدبخت و روز آخر شقی میگه تو دوزخ داری. این زبان میگه برای ذکر لطف اوای،
این زبان برای خواندن قرآن است. این زبان خدا برا کرده که نام او 99 تا نام پاکی او را تسبیح کنی. امروز تو ایره در دیگر کار میکنی، این زبان ها را پگه میگه انبور خطی میکشم. زبان عاجیز ز الطاف است، انبور است چندین لک. چرا امروز از داروی دردی خود نمیجویی؟ چرا امروز توبه نمیکنیم؟ بازگشت نمیکنیم؟ ماهی بازگشت رحمت بین، گناه و جنایت زده ایم، قلبمون تاریک است، رفتارهای بد داریم. چرا امروز از داروی دردی خود نمیجویی که آهن بر تنی ناپاک انبور است چندین لک. رسول اکرم شب معراج دیدن صلی الله علیه و سلم بدنهای آدما را به انبورا کلته میکنن. کیا بودن؟ و انا همون هایی بودن که دشمن رسول بودن. این دنیا دا اگر یک کس روه هزار ظلم کنه، هزار استبداد کنه، هزار بی‌معنیگی را کنه، همین طرف و قیامت نباشه، خدای نباشه، دوزخ نباشه، ای کجا عدالت الله میمونه؟ یا آدم بیاید همین دنیا یک عمر ظلم کنه، مرا و قیامت نباشه، یا عدالت خدا میمونه؟ نه، همه پرونده میره قیامت جمع میشوه. میفهمین قرآن در کدام سطح گپ میزنه؟ این تحذیره. این خوفا را باید در قلبمون جا کنیم. کی میترسه؟ مؤمن بما فیه میترسه از این قولای قرآن. و تر الناس، مردم میبینی تو امروز گمان میکنی هدایت یافتیان، گمان میکنی که نجات یافتیان. یخرجون الحروف من مخارجها، نگاه میکنن که به تجوید خونده یا به تجوید. و یتناظرون علی خفضها، نگاه میکنن که مردم قرآن آوازش خوشروه، آوازش باریکه یا آواز عبدالباسطی دارم. و رفعها و نصبها، ایجاش اخونده است یا ایجاش او خونده است. و کأنهم یقرؤون الشعر من اشعار العرب، مردم در قرآن میخونن خیال میکنن که شعر عربی خونده استن. یگان تا اینها فکر نمیکنن که قرآن چی گفته است برای ما. کسی فکر نمیکنه اینا. اش اسلام میکنن، بیش اسلام میکنن، اوش اسلام میکنن و ایش، اما نمیگن که قرآن چی گفته است. این قرآن چی حکم، کدام وصف کرده است قرآن؟ قرآن چی میگه امروز؟ الحمدلله رب العالمین. الحمد، تمام تعریف ها، تمام ثنا، تمام شکر حقش خدا داره. حق تعریف خدا داره میگه، حق دعا را خدا داره، حق طلب خدا داره، حق تعریف خدا داره، حق ثنا را خدا داره. همه چی میگه حق خدا هست. ای لله رب العالمین، اون معبود هست که عالمیان تربیت میکنه، تربیتگری عالمیان. الرحمن الرحیم خدای هست که تربیتگری عالمیان هم باشه، این حکومت و سلطنت داشته باشه و با ظلم نداره. میگه الرحمن، ای با بخشنده های، الرحیم، ای با مهربان های. بسیاری ما اگر مطلق راهبریت داشته باشیم نیمی مردم در میتیم، چی کارایی رو نمیکنیم. اما میگه این الرحمن الرحیم های، این بخشنده ها. میگه من مهربانم، مالک یوم الدین، من پادشاه روز دینم، جزا، من پادشاه روز مکافاتم، من پادشاه روز قیامتم. فخر رازی میبیاره که چی در این دنیا پادشاه نیست او، و در این دنیا ملک نیست که خودش ملک روز قیامت گفته است. برای چی میگه من پادشاه روز قیامتم در این دنیا نه؟ چی با؟ برای که در این دنیا واسطه های هست که ما را از خدا دور کردگی های. باران مردم باران های اور میدونه، نغز میشه میگه خدا پدر دختر رحمت کنه، میگه اگر داروی اون نمیشد نمیمردم. اما روز قیامت نه اورای، نه دخترای، نه امپولای، نه محتاب هیچی نیست. میگه ای بنده دوجا واسطات را کور کرده بود، همو جدا من بودم تو منو نشناختی. انا ایجا دیگه گونتش نیستن، بیاین دستگیری کنن آخی. ولی این قرآن ما سطحش نمیفهمه. این قرآن الله میگه اگر کوها را نازل میکردم کوها لخت لخت میشدن. این قرآن میگه شما نمیفهمی معنیش. ولی امروز قرآن خوانده میشه و مردم فقط آواز قاری را گوش میکنن،
صدای او را گوش میکنن او اوش گوش میکنن، تجوید چه گوش میکنن، اما معناش چی آخی؟ چی معنا رفته استای؟ چی معنا گفته استای؟ ما سلککم فی سقر. اگر شما رو میپرسن چی سبب شد که تو سقر رفتی؟ این سقر چی بده؟ نام جهنم بده. لا تبقی ولا تذر، جای بده که گوشت و پوست نمیمونده، همه رو میکندیان، پوست میکرده سن آدم. پس از عقیب شما مردمان میبیاین که وارث این کتاب ها هستند، میگن کتاب من قرآن، کتاب من انجیل، کتاب من تورات که پیش از ما شریعت ها بودن، یا زبور. یأخذون عرض هذا الادنی، به خاطر دنیای دو روزه این کلام خدا را خار میکنن، در زمین میزنن. و یقولون، و میگن که این کارای ما قبوله و این کارای ما همش ثوابامون قبوله و همین اعمال هایی که قرآن خار میکنن، شریعت خار میکنن، با براشون خوشرو میتوان، گماناشون همین خیلی که بر وقت خدا اینا رو بخشیدگی هست. و معناه، معنی این آیت همین بده که انهم ورثوا الکتاب، انسان هایی که کتاب دارن، قرآن، انجیل و زبور و تورات، اینها عالما هستند که به خاطر دو روزه دنیای پست، به خاطر شهوت دنیاشان از حرام و حلال فرق نمیکنن و سخن خدا و کلام خدا را خار میکنن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر عالمی که در پیش فاسق قرآن و شریعت خار میکنه، عرش خدا میجمه. سه چیز از زبان علما برآمدن، در عرش خدا میجمیده است. یک تاش همین بوده است که علما وقتی که فاسق تعریف کنن، عرش خدا میجمیده است. سه چیز در عرش میجمه. یکمش کسی که در این زمین طلاق به زبان بیاره و زنش سرته، عرش میجمیده است. دوم هر کسی که فاسق تعریف کنه. سوم هر کسی که عادت قوم لوط داشته باشه، بچه باز باشه. این حالت در عرش خدا میجمه. یک تاش همین بوده است که علما بیاین فاسقا را تعریف کنن، ای فاسقا وصف کنن و یک قیامت مرید فاسق جمع کنن. همین است که به خاطر ادنا دنیای بی معنی شهوت فروشی کرده، حلال حرام خوری کرده، شبه خوری کرده، قرآن قدی کلامش این آیت های نازنین نمیگیرن، در زمین میزنن. اینا کیا هستن؟ اینا کسایی هستن که هیچ ایمان به قرآن ندارن، قرآن خار کردن. قرآن فردا از روی اینها شکایت میکنه. ولمن خاف مقام ربه جنتان، هر کسی که مقام و منزلت ما پروردگار فکر کنه و از او خوف کنه، از او ترسه، او را احترام کنه، خدا برای او باغها وعده کرده، باغهای جنت. کسی که اگر حقیقت از قرآن برای مردم رسانه. علماها اینا وارثای پیغمبرها هستند. پیغمبرها هیچ محل برای رسانیدن حق از کسی نترسیدن. پیغمبرها هیچ محل برای رسانیدن عدالت و حق و کلام خدا از کسی نهراسیدن، حقیقت برای مردم رساندن. علماهای حقانی اینها وارثای رسول الله هم. علماها اینا وارث رسول اکرم هم. باید ترسشان به خاطر خدا باشن، عزت از خدا طلب کنن، آبرو از خدا طلب کنن. در قرآن چیزی که هست از حق و ناحق او را برای خلق خدا رسانن. کسی انامین اگر مقام خدا را حرمت میکرده، مقام خدا را عزت میکرده، خدا برای او باغها وعده کرده. حتی که تفسیر مولانا حضرت یعقوب چرخی گفته برای کمترین مومن خدا 1000 باغ وعده کرده. هر باغش گفته از این دنیا زیباه. لمن خاف مقامی و خاف وعیدی، پروردگار در دیگر جای قرآن امر کرده است که کسی که از منزلت و مقام من میترسه، ایرا نغز دانه که عذاب من میترسه.
کسی خدا را حرمت میکنه وای ای عذاب میترسه. کسی خدا را حرمت میکنه وای عذاب فکر میکنه، زیرا اینکه او خدای هست که از یک قطره آب ما را خلق کرد، اینقدر زیبایی داد، اینقدر نعمت داد، اینقدر بزرگی داد، یک کرمینه را کلان کرد، دنیاگیر کرد، دنیا ساز کرد، دنیا سوز شد. این او قادره که از سر ما بلاها را دور کنه. یک قطره آب و اینقدر نعمت داده، یک قطره آب ضعیف و اینقدر بزرگ کرده. البته او در ما مراجعت کنیم بلاها را از سر ما دور میکنه. ما اگر او در مراجعت کنیم او ایمان ما را کامل میکنه. ما اگر او در مراجعت کنیم قلب سیاه ما را سفید میکنه. ما اگر او در مراجعت کنیم برای ما چیزی که از نیک باشه برای ما عطا میکنه. کسی که عذاب خدا را یک مرتبه فکر کنه او از خدا میترسه، او از خدا لرزش پیدا میکنه، زیرا که او خدا ما را خلق کرد، ما را آفرید، برای این قدر کار او قادر شد و برای پسمانده کارم قادره. والقرآن من اوله تحذیر، قرآن از اولش ما را آگاه میکنه و تخویف ما را میترسانه. اما یک بار این عقل سالم، این آدمای سالم، این آدمای به عقل فکر نمیکنن، یک بار غمگین نمیشوند، یک بار این خوف در دل جا نمیکنن، مگر کسای این خوف جا میکنن که اونها مسلمانن، اونها مومنن، اونها میترسن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر یک فرزند آدم قبر میجی قوم ترساند، تا اگر قبرغه ها را از قبرغه این بر نگذرانه، قبرغه چپ بر راست نچسبانه، قبرغه ها را از قبرغه نگذرانه، قبر شما را رها نمیکنه. فرستاده خدا برای شما هم هست، گو برای من هم هست. این شوخی نیست، این حدیث گو برای هر فرزند آدم جقش قبر. حتی بینی شما را در یک روایت آورده در بجلکتان قبر نرسانه شما اجمال خلاص نمیشه. ولی ما نمیدانیم از مردن ما چی میدونیم؟ ما از مردن چی میدونیم که فردا کی میدونه نوبت من باشه؟ ما از مردن چیزی نمیدونیم. عذاب قبر حقه یا نه؟ پرسیدن منکر و نکیر حقه یا نه؟ قسم به خدا ما نمیدونیم. حتی حضرت علی کرم الله وجهه گفتگی بوده است که هر کسی که به چنگ عزرائیل مبتلا می شود به اندازه 300 شمشیر ضربه خورده زنده های. من یه آدمی زنده را 300 کارچر در بدنش زنی گیره چخلی می شود او انا میخواه علم حس میکنه. حضرت او پیامبر صالح پیغمبر علیه السلام یک روایت، حضرت ابراهیم علیه السلام یک روایت، حضرت ادریس علیه السلام یک روایت. عزرائیل گفتن که بیا یک بار جان مگیر گشته در بدنم انداز. وقتی گرفت حضرت ادریس گریخت، گفت چا کرد؟ گفت گمان کردم جانداری زنده را پوست کرده عزرائیل، خیالی کردم من زندم و پوستی تنم گرفتی. گفت با سبکترین مردن برای من امروز مقصد دیگه براه ماندم، من سبکترین مردن برای تو مقصد دیگه تجربه کردم، برای که به تو محبت و مهر داشتم. یعنی که هر انسان یک بار سوال ته که ما ای مردن چی میدونیم؟ این قرآن میگه یثبت الله الذین، حق است، ثابت است، قول الحق، قول ثابت که در این دنیا و آخرت ما را میپرسند. پیغمبر پرسیدن که قول ثابت چیست یا رسول الله؟ گفت کسی گفت اشهد ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله و یه با در گورشم 3 سوال میتیم. گفت غیر او را چی؟ گفت او را میپرسن. قرآن تحذیره، ما را آگاه میکنه، ما را از صراط میگذرانه، ما در لحد میپرسن ما را. و جاءت سکرة الموت بالحق، خداوند در سوره قاف میگه اکنون شیرینی و تلخی های مردن آمد. و ذالک، تاریخ نگاه کنی میگه ما کنت منه تحید، شما این مردن میگریخته نکمه که وقتش آمد.
از یک آدم گویی که میمریم تلخ کف میشود، لیکن کی همی دنیا در زنده یوخی؟ کی در دنیا ابدی میمونه؟ شما میگه ای مردن میگریزین که می شیرینی و تلخیاش میبیو و جاءت سکرت الموت بالحق، فرا رسید این تلخی و شیرینی های مردن. برای همین خشا به حال انسان هایی که قرآن فهمن، این قرآن دانن، جقش قبر فکر کنن، قرآن ثابت کرده است. حتی که قوم فرعون قرآن ثابت میکنه که هر نماز بامداد و نماز شام ما در فرعون و پیروان فرعون در گوراشان جهنم میدراریم. از این آیت هم دلالت میشده که عذاب قبر حق بوده. هر صبح شام میگه فرعون قدی پیرواش در قبرشان چی میدراریم؟ جهنم. خدایا قبرای ما را آباد گردان، خدایا قبر ما را روشن گردان. بسیار بسیار دهشتی وزبینه که قسمتی از علما ایره قیامت خورد میگن. قیامتی چی میگفتیم؟ قیامت خورد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى خير خلق محمد و علی اصحاب الاجمعین. پروردگار را عبادت ما را قبول گردان و ما را از آفات و بلاها محفوظ دار. عاقبت کار ما را به خیر، ایمان ما را به سلامت. یک برادرم در حق باباشان دعا طلب بدین. خداوند اگر باباشان بیمار باشه شفاشان ته، اگر گذشته باشه باباشان جاش جنت و گرجه پر نور گردان. این جمعیت ما را برای راست هدایت کن. عاقبت کار ما را به خیر، ایمان ما را به سلامت گردان. آمین یا رب العالمین.